دوستان و قومای گل سلام. در این ویدیو کسته میخوایم جوابی سوالی یک قومار بدم که درباره تکنولوژی پرسان کرده و در نظر ما بسیار یک اهم سوال آمده. از خاطر البته ما معذرت میخوایم که ما جواب سوال از نار کسته چند روز دیلی میدم از خاطر مصروفیت. خب و دویم گبی است که پیش از اینکه ما بخوایم سوال از نار بخوانم و جواب از بگم، یک پرسنل واقعه بگم. البته واقعه شما گفتم نمیتونین شده، بازم مایر ده کتگوری واقعه کسته نمیندختم و مگم که واقعه کسته چیز است. ما که ریزه بدم بابیم کسته خدا بیامرزو کسته زیاد انتر خوش داشت که مطلب در مجالس بوره بیشنه خو سکول زندگی شر چانس ندادد که سکول بخانه، کالج بوره، یونیورسیتی بوره. تر مو خوش قسمت است که مطلب تعلیمی مراحل را طی کرده. بابیم اوقات خوش قسمت نبود، از این چیزا کسته محروم بود. دیگه او کمی زیر کسته چطور پورا میکرد که مطلب هر تیم که مجالس میشد، خاص طور پر دمای محرم اما نیزو مجالس میشست گوش میکرد. خب معلوم داره ورلد ویو انسان کسته ده بیستی اونمزو در مجلسی که تو میشنی گوش منی ورلد ویو است، تو کسته کلان زو کسته متاثر میشه. مزو خاطر ورلد ویو بابیم کسته مزو زیاد متاثر شد. منی زو یک چیز را کسته او زیاد ریپیت میکرد، چرا که مطلب شما خبرین عالمای که از پنجاب مایه یا از اردو سپیکینگ ایری پاکستان که مایه، مطلب یا از دیگه صوبای پاکستان که مایه، اونا کسته زیادتر درباره حضرت علی علیه السلام کسته مگه. یک واقعه که مطلب درباره حضرت علی علیه السلام اونا مگه و اور بابیم کسته قد از ما قصه میکرد بازمو کسته در ذهن از ما ماندد که مگه مطلب در یک روز در زمان خلافت خو حضرت علی علیه السلام که بلی منبر بوده، مطلب خطبه که میداده دیگه از مردم پرسان نمگه مثلا از ما پرسوال پرسان که هر چیزه که هر رنگ سوال که میخواه شما کسته از ما پرسان کن. مطلب از منی مجلس کسته گودن بال میشه مگه خو تو مر بگی که بلی سری از ما کسته چند نموی است. باز بابیم کسته این مثال رو میشه از خاطر ازو میداد که ما گفته انسان ها کسته که در پیش یکو قیمتی چیز که مایه یا فر مثال کسته او قدر شرنامه. مطلب یک در عنوان یک مثالی به قدری میداد. دیگه ما وقتی که کامپیوتر استعمال شروع کردم، خاص طور پر که اینترنت که منی ایچ که داخل شدم، هر روز که پیش گوگل میشیشتم در دماغ از ما کسته اینی واقع کسته میماد. ما گفتم توخ کمستان کسته توخ کنه اینجا بعضی ایر غلط چیزا ندین، مطلب غلط تشابه ندین. ما نمیگم که مثلا گوگل کسته خدا نخواست حضرت علی علیه السلام است، نه مطلب ما خالی در عنوان یک تشابه میدن. مطلب اون مثال یک واقع در ذهن از ما که خو مطلب در او زمان کسته گوگل نبود، در او زمان کسته رنگی چت جی بی تی یا مثلا کسته لارج لنگویج مدل که یا مور ای آی مگی آرتفیشل اینتلیجنس مگی یا ذهانت مصنوعی مگی دیگه او زمان کسته نبود. دیگه سورس انفورمیشن فیس تو فیس مردم از یک دیگه پرسان میکرد. دیگه مطلب او آدمایی که مطابق علمای اسلام کسته او آدمای لکی بودن که مطلب هم نشینی حضرت علی علیه السلام وری آدم داشتن که نسبت از اون مردم کسته علم زیادتر بودن. به هر حال مو هم کسته دم سیم سیچویشن میشنی. بزن مو واقع در ذهن از من میماده میشه که هر ما که در پیش گوگل کشتم، خو گوگل کسته حساب کنو که هر چقدر که نالجی که انسان ها گیدر کده، هر چقدر که علم که جمع شده دیگه از امزو زمانی که انسان لکای خاندور یاد گرفتن که لکای کدن تمام ریکارد ازو کسته در من اینترنت کسته موجود است و خاص طور پر از پوره سری دنیا است، صرف از یک ملک نی از دیگه ملک نی است، از پوره دنیا است. و حتی این سهولت هم یالتر اینترنت میده که مثلا که تو از دیگه زبان‌ها کسته بشنی ترجمه کنی. ما مثلا بعض اوقات چیزا کسته سورسای روسی رو میخوانی یا فر مثال کسته سورسای فرنچ یا چاینیز رو که میخوانی، ما کسته گوگل میدی یک لحظه برای ترانسلیت نه بس تو میخوانی. البته ترانسلیشن میتونه پرفکت نباشه و گاه گوگل بودی الخاص گوگل کردن بهتر چه جی بی تی رو کسته میدی شر برای تو ترانسلیت نه بلکه بعض اوقات کتاب رو برای سامرایز منه ساینتیفیک آرتیکلز رو کسته برای تو سامریش میده. مطلب کوالیتیز است که ازی پیش نبود، بلکه تو قدزو میتونی کرده گفتگو کنی، چیت کنی، سوال پرسان کنی که اگر فر مثال تو میگی یار من ایزی کتاب بی جواب سوال داشته یا نداشته، یا اگر مثلا جواب زید داشته تو چی سوچ مونی. مثلا نیر کسته پرامپت انجینیرینگ که تو از
از AI که است از artificial intelligence یا از چت جی بی تی هر رنگه که مطلب شما بهتر که است قد شناسایی دارین دیگه دیپند مونه که مثلا که است از او چی سوال مونه اگر شما که است بشنین رنگه از او مرتکه عربی وری که است بگی اگر ولی سر از ما چندان موی است خو لازمی است برای است گیس نمبر خو میده لیکن د درد است نمیخوره بزمزو خاطر که است د دور از مور که است پرامپت انجینیرینگ مگه پرامپت مطلب سوال پرسان که دور مگه انجینیرینگ بیسیکلی است که مثلا تو که است میگری اسپسیفیک دمزو دومین یا اسپسیفیک دمزو ایریا یا اسپسیفیک دمزو نالج که است چرا که تو یک جنرال سوال کدی از artificial intelligence باز چرکی کی ترین کشته یک لارج لنگویج مدل است مثلا که است حساب کنو کی زبان اینترنت است و او دماغ ازو که است پس پشت ازو کی سورس انفورمیشن ازو است و بله پرو اینترنت که است چیکارش د ترین شده پرو انفورمیشن قلب از بله اینترنت شما مستن ما مستم دیگه شما خبر استن کی هر رنگ سورس انفورمیشن است و تمام سورس انفورمیشن صحیح نیست دیگه مثلا که است برای هر معلوماتی که تو میخوای سرچ کنی اگر تو صرف گوگل استعمال یا فر مثال که است تو دیگه همونطور گو سرچ انجین دیگر تو استعمال منی پیش از تو کانترادیکتری که است چیزا مای معلومات مای بازمزو خاطر اگر تو فر مثال یک دنه جنرال سوال که تو از AI کنی میتونه جواب سوالی که تو ملام شه صحیح نباشه بازمزو خاطر که است پرامپت انجینیرینگ است که مثلا که است تو سوال را میدا منی اسپسیفیک منی میدا کی اسپسیفیک که تو کنی بازو چت جی بی تی که است اسپسیفیک که است سوالا که است جوابش که میده بس تو کنار کمباین کده سینتزیس شره بس تو باید خود تو کنی دماغ خود انسانی سینتزیس د زی سنس که مثلا که است و معلومات که تو رو میده و معلومات را که است تو یک جای کی کدی ازو که است تو خود تو یو کنکلوژن پیدا کنی مثلا می ویدیو ار که ما جوړنم ما زیاتر که است گبی ریفلیکشن ر بلې زیات مزنم بیا دوباره زی باید ریفلکت کنی دوباره زو ریفلکت کنی خود نمزی که است شمور چانس به ریفلیکشن پس AI که است شما چقدر زو فایده میتونین دیپند منه بله شما که است بازمزو خاطر که است و سیت اسکیلز که مثلا که است تو تینکینگ داره قابلیت است تو صلاحیت است تو سوچ است تو اگر تو مطابق زو هر چقدر که تو بهتر سوال کدی بهتر طریقه که است قد زو انتراکت کدی امو قص که است تو بهتر انفورمیشن بده خو مو برای دیتیل برای چیزاش که است موری ما مطلب که است خالی یه واقعه که است گفتم از خاطر از این واقعه گفتم که چرا مثلا که است سوال از دوست که برای موری کده بسیار اهم سوال است و چرا ما که است برای زو لازمی است که یک دونه ویدیو جوړ کنی بشک اگر لینکتی باشه خاص طور پر برای نوجوان نسل از مو و یه واقعه ما از خاطر از بیان کردم که ما خالی میخواستم بگم که شما چقدر لکی هستین مثلا شما اگر سیل فون دارین شما است یا فر مثال کامپیوتر دارین یا فر مثال لپتاپ دارین شما اکسس د اینترنت دارین دیگه شما که است یک از لکیست انسان ها منی تاریخ انسان هستین تابالی کی انسان ها ما ده خوزی بات که ما نو تکنولوژی شما خبر نیست لیکن فی الحال دیگه امزو خاطر که است اگر ای هم نشینیر که شما قد اینترنت دارین یا قد آی دارین مثلا که است اگر شما د احسن طریقه استعمال کنین امو قص که است فایدهش که است شما میتونین برای خود که است داشته باش مت فایدهش برای شما که است خب موری طرفی سوالی ازی دوست که است آخریش نام خب خال از ما علی لکای که دستوخ کنی دیگه اون سلام استاد خدا داد سوال از ما درباره تکنولوژی بود از کدام نظر باید تکنولوژی را دید در آینده مثلا درباره آینده تکنولوژی که مثلا تکنولوژی که است سمت کدام طرف دایرکشن کدام طرف است فی الحال اگر انسان دیوایس شی پیش شی نباشه خیلی کم صبر فیلمونه مثلا که است اگر تو دیوایس تو که نباشه مثلا تو فیلمی که یار ما گو چیز میسینگ است مثلا تو ایسیس خود خو است یعنی پارت از خود خو است حساب منی یا ایتر مو بگی یک سیمبایوتیک ریلیشنشیپ که است قد دیوایس که است جوړ شته یا فر مثال یک دمان که مو ریزه بودی مثلا قد ریزم رو بودی فیلمای که میواد د نامی سایبورگ که مثلا که است انسان قد ماشین که است یک جای کی مثلا که است کامبینیشن دو چیز انسان و ماشین که است حال مو هم که است پرکتیکلی مو که است سایبورگ است دیگه این سوال ازی که مطلب مو اگر فی الحال اگر انسان دیوایس پیش نباشه خیلی کم صبر فیلمونن مطلب بالکل گپش صحیح است چرا که تکنولوژی که است پارتی باڈی از مو که است شام مثلا ما میخواستم یک واقعه دیگر هم درباره سیل فون خو بگم بس گفتم دور دراز میشه ویدیو خو موری طرفی سوال ازی دوست که است پیش مبری مگه
اگر اپل ویژن پرو هم نشان میده که انسان کسته فول زیاد از اندرونی خو باید مابین تکنولوژی باید، یعنی در دیگه زبان کسته انسان کسته موی سایبورگ کسته میر کسته مزید پیش بره، من ایزی مطلب ماشینی پارت انسان کسته زیادتر شونه. اینا چرا میخواه انفرمیشن انسان ها را داشته باشه؟ مثلا کسته اینا مطلب از است اونایی که انفرمیشن کلکت مونه دیگه اینا چند گروه شما خبر هستن. حکومت ها مونه انفرمیشن کلکت مونه، کمپنی ها مونه، ارگنایزیشنز کسته، یعنی مطلب سه کتگری نارملی کسته انفرمیشن کسته کلکت نه دواره انسان. خوب از مو جواب زنار کسته میده بخیر. I think انفرمیشن نمیتونه خالی از طرف گورنمنت مطلب کنترل شونه، این میتونه اندیویژوال را هم افکت کنه. and AI تکنولوژی یالی چیزی را در او ریولوشن مونه که انسان مثلی از خودشی قد خودشی دیسکس گپ دیه و این میتونه ارزشی دیگه انسان ها را جایگزین کنه. یعنی مطلب که قصد که ما فهمیدم ایتی است که فرم سال اگر تو قد چرکی یک ایسته که مثلا ما گفتم که یک خاصیت AI است که خوبی است که سمرایز نه، مثلا که است تو را کتاب را سمرایز نه برای تو آرتیکل سمرایز نه، بلکه اگر گو پیپری ساینتیفیک است که کم کامپلکس است، کتاب است کم کامپلکس است، تو اگر بگیار میر سمرایز کو و سیمپلیفای کو برای تو سمرایز نه سیمپلیفای نه، یا اگر فرم مثال پارچی آسانه پارچی مشکله ام پارت مشکل شی برای تو سمرایز کده برای تو آسان کده میتونه، برای تو مزید اکسپلینر کسه داده میتونه، مزید تشریح و وضاحت کسه داده میتونه. دیگه امزو خاطرم دیوم گبی است که AI که مطلب یال مو فیلال اویلیبل است بریز مو فری اویلیبل است دیگه مطلب او قز سمارت است که او کست مطابق تون انسان کست خود خورمیره، هر تون که تو گب زدی ده هر انداز و استایل که تو داره او خود خور دمزو انداز دمزو استایل میره کست، یعنی قز سمارت است درش قز تو قد زو اینتراکت کرده و بالکل مرنگیز خود توری شده موره. دیگه مثلا که استمزو خاطر بازی مگه که اگر AI که خز سمارت که او انسان را مفهمه تون چه مفهمه اینا میتونه مثلا که است انسان را از دیگه انسان ها که است دور کنم، قصد که مطلب ما جواب سوال از نار که است فهمیدم از اینجی. خو یک مثال دیگه ای است که تزی روزا وبسایت جور میشه تا که بتونه صرف انفرمیشن انسان ها را داشته باشه و برای از این کار حتی اونا که است منی یا پیسه هم که است آفر مونه، مثل که 12 تا 50 یورو یا $US که است تا که تو که است ممبری از او سایت شونی. دیگه حال ما قصد برای زی ایریا زیاد خبر نیستم، لیکن ما خبر استم که سایت ها که است کوشنه که انفرمیشن است رو بگیره. این مثال میتونه خیلی آسان که است اپلای شونه، لایک رنگیزی وری که مثلا که است در پاکستان و افغانستان و دیگه ملکا که است داونچ کی according to their rules and laws of countries که است خود دیگه ایشی مثلا که است که مطلب منی آفر که مونه در قصد که ما سوال فهمیدم است که مطلب مگه او وبسایت هایی که میخوای انفرمیشن تو رو کلکت کنه و پیسه که تو رو آفر نه دیگه او میتونه مثل پاکستان و افغانستان و ملکا مثلا که است زیاد کامیاب باشه، زیاد انفرمیشن مردمار بگیرن. اما البته دزی حصه خبر نیستم، لیکن ما که است که سی دیگر ما خبر استم و او ایسه که است درباره چیز است گیم است، مطلب تر که است گیم والا که است وبسایت است که اونا که است که فر مثال تو مورون که است تو گیم منی بازو که است تو کوین آفر منه، مثلا هر قصد تو زیاد گیم بازی نم قصد تو کوین آفرز نه بازو تو کوینز رو که است میتونی که است چه کار کنی که مثلا ترید کنی که دگو فیات منی مطلب کرنسی هایی که حکومت های شو منه که است در تروی زو که است تو میتونی ور که است کنورت کنی تر مطلب که است تو سورسی چیزانی. باز ما یک تما که است ایرم خبر بودم که فر مثال ملکایی که پیسهش مقابل دلار بسیار تاست، یک ایسای بچه که است دخترو که سکول ایج هستن اونا که است گلوگی سی تایم خبرین زیمونه چرکی و پیسر که تو مثلا اینترنشنل دیگه وبسایت ها اینترنشنل است دیگه مثلا او کوینزی که تو جواب منی بزرگ که تو ترید منی
د دلار که است یا د یورو که است یا فر مثال د گو کریپتو که است بزور که تو د لوکل کرنسی اون بزو کافی کتا اماونت بریزو بچا میشه مطلب یک سورسی اینکم بری که است حساب میشه مطلب ما شندادم که مطلب منی ساوت ایست ایشیا ملکا که است بچای زیاد انوالو و ساوت چیزا که است ساوت امریکا که است قص ما شندادم دیگه ما دواره افغانستان پاکستان که است زیاد معلومات ندارم بچا که است دخترو نه که مطلب ویب سایت چطور استعمال نه یا ویب سایت زیاد خبر نیستم امروز خاطر ما زیاد دواریزی که است کامنت کدن نمیتونم خو اموتر که یک نفر انگریز از مسلمان مطلب یک نفر انگریز را مسلمان منه اموتر میخواه تکنولوژی را هم لیکن ورلد ریکارد سایت شی خب مطلب ای سه سوال شکست ما نفهمیدم بس مطلب ما خالی مطلب که فهمیدم که مثلا که که تکنولوژی مثلا که میتونه تور دماغ است تور که زین تور چنج کنه میتر که مثلا گبی وزیر مزنه که مثلا که مذهب تبدیلی ولا رهگرهی اشاره من طرف که مثلا یگو انگریز میخوای مسلمان کنه شاید دی در مطلب ما سوال چه میخواست فهمیدم که مطلب ما اندازه میزدم اج درو که میتونه تکنولوژی که تور دماغای تور بدلی کنه مطلب عقاید تور بدلی کنه ذهانت تور یا ورلد ویو تور چنج کنه یعنی بالکل مشاهیر که مود پاکستان که د احسن طریقه که ما وش کردیم مثلا که شما پی تی آی یا مثلا عمران خان والا ترند که شما درو میگردین شما وش کردین که مثلا که تکنولوژی چطور که دماغای مردم که چنج کرده که مثلا که مردم ایت خبر نی که مطلب خوبی یا نقصان ملک که منی چیز است دیگه مثلا که او در صرف که بنیاد مو انفلوئنس که شدن تری سوشل میڈیا انفلوئنسر که اندر انفلوئنس از نه که اونا دیسیژن میگیره مثلا که او قدر چیزش که مطلب از خود لاجیکل تینکینگ از خود لوز کرده مطلب که خودون چی منطقی سوچ نمیتن خودون چی که پرسنل دیسیژن گرفته نمیتن under influence سوشل میڈیا که تروی سوشل میڈیا انفلوئنسر که تی رجحانات از ناماده دیگه مثلا که دمانی پراجکت عمران خان که یا پراجکت پی تی آی که کلانترین سوشل انجینیرینگ دمانی پاکستان است در نظر از ما که خب باز خیلی سوال است مطلب که لیکن رول امزی تاپیک را روی امزی تاپیک را خیلی میخوایم مطلب که بفهم خب مطلب مگه سوال زیاد دارم مطلب ما میخوایم که درباره تکنولوژی بفهم که مثلا که یک قسم که ما فهمیدم اینتراکشن انسان قد تکنولوژی را و این مثلا که داینده چطور میشه کجا پیش مور خب یک سیکشن دیگه سوال شست مگه can we go back to the path like physical matters آیا مطلب ما که فهمیدم که آیا مو میتونی مطلب برگشت کنی آیا مو میتونی که واپس بوری یعنی پری تکنولوژی دور بوری که or can't we live without artificial intelligence in the future خب مطلب ما سوال زی دوست که برایشم خواندم مو که طرفی جوابش که موری خب از تمام اولنا سیکشن که مطلب اهمترین سیکشن از سوال چرا مثلا که ارگانایزیشنز و حکومت است یا فر مثال که کمپانی است یا کارپوریشنز است اینا چرا مثلا انفورمیشن گیدرینگ نه چرا انفورمیشن از مو که بریز نه اهم است بریزی که مثلا که جواب از سوال بدی باید که اول مو مثالار توخ کنی که مثلا اول خود نمزی ای آی اول خود نمزی آرتفیشیل اینتلیجنس همینطور که ماش مور گفتم ای که یک لارج لنگویج مدل است مثلا که حساب کنو کی یک کلان ریاضی فرمولا است مطلب که اگر ما ریاضی فرمولا شیر بگم چرکی بنیادش دبلی استاتستیکس است دبلی شماریات بگی که است دیگه این بنیادی که دبلی استاتستیکس است دیگه مطلب که ترین شده و دبلی چیکار شده که بله اینترنت هر چقدر که انفورمیشن بوده بله اینترنت ترین شده دیگه مطلب که ما دوباره ریپیت نم که اینترنت خو رنگه سورس انفورمیشن است کریدیبل سورس انفورمیشن هم است معلوماتی که مصدقه است و زودتر معلومات هم است که اپینین مردم است باز فالس والا که است مطلب یا فیک نیوز هم منیش است و فیک که است چیزا است بس شما خبر که رنگه گندایی in the middle هم هر رنگه که است دمنیش است مطلب دو کری و دشنام و غیره و غیره هم که است و بس بله تمام از نه که است ترند شده لیکن بله زو بس بسیار تکنیکل
چیزام است. پور اینترنت خودان چون خبر هستن که پر از انواع و اقسامی پروداکت است و چیزا که است و پروگرامینگ که و چیزا که است جور کرده. پس و علاوه زو که است هلت انفورمیشن که است مثلا ناکو هم دبریزو است. خب مو که است بوری اول که است کم یک چند مثال آبی که مثلا که است چی فایده داشته. بور اول میزان بگیری. خب مثلا که است دینوانی یک تکنولوژی کمپانی که است چرکی میزان پاپولر ما خاطر که است مثال شده. اگر توی ضرورت نه که تو مثلا که است گو تکنولوژی اکسپرت باشی فلان آدم بری تو بوری مری میزان کی موری مثلا تو که است گو پروداکت کی تو سرچ کنی فر مثال ما مرتکیم ما میخوایم برای خود کالا سرچ کنم یا مثلا بوتا میخوایم سرچ کنم یا فر مثال ما میخوایم برای خود گو پرفیوم سرچ کنم مثال میدم مطلب تو میتونی گو تای سرچ کنی برای خود. خب مثلا تو هر چیز که تو سرچ منی تو منی تو د مقابلی برندایی که مطلب سودا میشه یا مثلا اندیویدوالز که مطلب پروداکتس خود تو د برای امیزان که سودا نه د اونجا د مقابل زو که امیزان اسنشیلز ما مثلا که مگر خو تو گر مرتکای برای مرتکا که اینی اسنشیلز است که مطلب تو امیزان ریکمند منه و اگر تو خاطی مطابق ایش تو اینی پروداکت که بریس تو که ریکمند اورینا که امیزان اسنشیل مگر دیگه چطور آمده خود چه خبر است که اونایی که سیلر است اونایی که سودا کردنی است اونا بله میزان که کارت خواست کرده نه که سودا کی مونه و میزان انفورمیشن شست دیگه کدام سامان سودا شده ده کدام علاقه سودا شده بیست اون جغرافیا بیست اون ایج بیست اون جندر مثلا که زنی مرتکای دختری یا بچه‌ای حاجی یا باکولی ناس کدام علاقه کدام زبان گپ میزنی چی رنگ پیشه داره تمام چیزا که تمام زیاتر انفورمیشن ها که پیش از نکست سیستم ما بزونه کست د بیست زو کست تور میتونه ورستو کست چیکار کنه اونا ایز پروداکت آوردن مثلا تو کنه که هر چیزی که زیاد خوب سودا شده خب در هر علاقه هر دیزاین هر چیزی که خوب سودا شده اونا از خودم زو کمپانی که است زو والا پروداکت مقابل شماله. خب دیگه مثال مثلا والمارت که است این حال فر مثال تو د والمارت کی تو بوری که است تو هر پروداکت کی تو بگیری فر مثال سامانی خوردنی که است تو گو ساس که است تو میگیری تو د مقابلی دیگه کمپانی اساسایش که است تو اون یک ساسی کی برند خودی والمارت استم که است مقابلش که است جور کرد او د بنیاد چیز است مو انفورمیشن کی نه قص گیدر کدام قص دیر کی او دیتا کی کلکت شده د بنیاد زونه نه خبر است کی مردما کدام چیز زیاد میخره و د مقابل بس برای امزو که است اونا خاص پروداکت برند از خود که است جور کرد تمزو خاطر کمپانی که است سرتر میشه یک وجه که مطلب نه انفورمیشن کلکت منه همو است که د بنیادی ازو پروداکت که است تور میتنه اونا د بنیاد ازو معلومات که است بخشش باش د مقابلی ازو دیتا که است اونا میتنه او پروداکت کی بهتر سودا میشه از خودون که است پروداکت د بریز نه که است بیرینی کلان حصے مارکت که است بریز که است بیگر. خب یک مثال دیگه هم که است بیدی فر مثال که است د منی چیزا که است منی هلت فیلد که است بیدی خاص طور پر ای آی که است ای سیش که است مردما که است زیاد اکسایتد است شما چر خبر هستن که منی هلت که است زیاد پیسه است خاص طور پر د منی دوائی خو مطلب چند ایریه هلت که است ما دینوان مثال میدم یک سیش که است مثلا که است دیاگنوستیک است شما خبر هستن که انسان ها که مثلا تو منی اسپیتالا که مثلا کار میشه هر رنگ دیتا ایزو که است کلکت میشه د پیش مردما که است رنگ پیشنت که ما هر رنگ مریضی که د اسپیتال ما از پروسس که تیر میشه تمام معلومات از نه که است جمع میشه دکتر رپورت کاینه دیگه داکومنت نه هر حصے زور که است بزو انفورمیشن که زونج کی برو بدر شده دیگه مثلا که است اور که است چیکار نه کی یا الخ دکتر علمش محدوده هر چی قص کی زیاد بخانه و یک علم یک دکتر که است محدود است لیکن اگر تو تمام از معلوماتی کی میډیکل هیستری کی جوړ شته مخص کی معلومات کی ماده د بل انټرنیټ که است وای اپډیټ دری د بنیاد ازو که است آرتفیشل انټیلیجنس کی میتنه فول ایزیلی که است آیدنټیفای کنه ایزیلی که است میتنه پرسکریپشن که است بریس تو که است بیده یا فرم سال که است یک مستن که است یک پلینی چیزا که است ریکوری که است بریزو پیشنت که است بوگه کوئی مطلب خود ازی کټه چیزای دیگه مثلا که است فول تو چکار کدی کی همو پروسس دیاگنوسیس فول تو فاست کدی مطلب تو فول تیز کدی مریض ما تاکي چیزا نه مثلا که است ای آی که است فول میتونه نیرو داون کنه بزو که است چکار میشه که برای دکترا آسان میشه مثلا که است ایز اسیستنت خو آخری دیسیژن خو انسان همونه لیکن این ترسته که یک بلوک انفورمیشن که میده بلوک سجشن که میده کاری زو دکتر که است فول آسان میشه فول تیز میشه
دیگه مثلا که است هیچ کار میشه که منی دیagnostic که است یک چیزا که است و حتی مثال طور پر ناجوری که کم کامپلکس است مثال طور پر مثل کانسر وری دیگه نه که است د زو ایریم که است دیagnostic خو تست یا فر مثال تو بلد تست یا یورین تست یا فر مثال استول که است مثلا تو تست که منی چر که اونا خو چیزا در فول تور انفکشن تور فول کویکلی که است منی مطلب یک بلو کارای لیبر که است میتونه اتوماتیک کنه مثلا که است مزو خاطر باز دیگه یک مطلب برای اسپتال خو کٹا چیزای دیگه که مثلا که است یک کٹک ایسی کاست که است کم منه که آپریشن یک اسپتال که است رانینگ شد مور سموت نه مور تیز منه مور مطلب که است بهترتر منه و دوم سیمنه ایسه که است او ایسه که است که است تمام در نظر از ما اهم است او است که درگ دیسکوری او جایی که مطلب زیاد پیسه است خودون چون خبر این که ماضی پیشم منی ویدیو گفتم که یک بلو کمپانی است که اونا کوشش منه که یگو دنه درگ کسته یگو دنه درگ دیسکور کنه بعضی کمپانی است توتالی بلی یک دنه دو دنه درگ کسته میچله مثلا کسته اونا یگو دنه دوائی دیسکور کده دیگه اونا کوشش نکه دمزوی استایل دیگه مزید دوائی دیسکور کنه سالا اینوست میشه برایش کسته گو دای دیسکور نمونس خاطر ازی که ایریه بسیار سخت است چرکی مطلب پروسس یا اپرووال کسته بسیار سخت است دیگه مزو خاطر که ای آی کسته بس چیکار نه مثلا کسته تو اونه که فول کلان دیتابیس که مثلا دبلی چیزا داره بازو تو بعضی دوائی است که فر مثال که است ملتی یوزیج داره نه فر مثال که است یک دوائی که مثلا بر یک مریضی است او میتونه یک مریضی دیگر هم علاج کنه که اس پیش دکتر بارش سوچت نکنه دیگه مزو خاطر که است اینی ایریا است که مثلا نه که است مگه خو یک درگ که آلریدی دیسکور شده آلریدی مطلب اپروف شده برای استعمال آلریدی دبل مارکیت است تو امور که است دیگه یوزیج چرک است پیدا کنه اینی پارت که است آرتفیشل اینتلیجنس ونه یا که است بالکل که است یعنی نو تایپی دوایا که مایا که فر مثال که است د بنیادی جنتیکس انسان است دیگه خودش خبر این که جینز انسان بیسیکلی خو ساده مطلب که است از 4 مختلف لیترز که شما که است دمنه نام داون که است میخوانین که است جور شده لیکن او خو مطلب اگر لیترز دمنه بیلیونز باشه و سخت میشه نه مطلب تو کامبینیشن ازو که است دیگه د بنیادی ازو که مثلا که است ریر جنتیک دیزیزز هم که است مثلا تو پیدا کدوشی و علاج که است دیگه د بنیاد ازو تو مدیسن که مثلا نارولیز نه اینفلوئنس میتونه کنه یعنی ایسا مستکی دمنه ازو که است مطلب ما خالی چند یوزی چر گفتم که مطلب که است شموم که است دوباره ازی خبر است دیگه یعنی چند اکسپکت است که مطلب یک چند مثال ما خالی ساده گفتم شما میتونید گوگل کن شما را مزید انفارمیشن دادم شه دیگه اینی مثلا که است شما میگه خو چر دیتا کلکت منه اینی مطلب که است چند ریزن چی است دوم چر امپورتنت که مثلا یک مطلب ساده ایسیش بود او ایسیش که در نظر ما از تمام کده زیاد اهم است که مطلب یک ایسی انسان مطلب ریالایز کده لیکن یک بلوک کلان ایسی سیکشنی سوسایتی که مثلا نمی ورتم زی ویدیو مطلب شما مین پیغام که موضوع ویدیو گرفتم میتونین که مطلب مردم ریالایز نکده اوی است که انفارمیشن یا دیتا او که است برابر شده قد پیسه گا زمانه همینطور که شما خبر بودین بنیادی پیسه که است طلا بود یا فر مثال گو زمانه منی تاریخ انسان که است بنیادی پیسه نمک بوده یا فر مثال بعض اوقات که است سی شیلز بوده یا منی آزره د یک زمان منی سوسایتی آزره که است بنیادی پیسه گوسپو بوده ترید که مشده قد د بنیاد چی که است گوسپو بوده که مثلا خو یعنی گاو یا فر مثال یعنی گوڑه را تو قچن دنه گوسپو سودان یا فر مثال که است یک قالینی نمدیر یا فر مثال یک دنه نمدی والا که است کورد را که است تو مثلا قچن دنه گوسپو که است سودانی انت مطلب ترید مشده دمنی ازارجات یک زمان که است خب یک زمان که است بنیادی پیسه مختلف چیزا بوده طلا بوده نقره بوده یا فر مثال پرشیس استونز بوده یا فر مثال که است همونطور که ما گفتم گوسپو میتونه بوده نمک میتونه باشه بس د دور از موش ترم شندن ترم پترو دلار که است که فر مثال که است دمنی پیش نسدی که است مثلا که است اگو 40-50 سال یا 60 سال پیش مطلب شما اگزیکت دیت شما میتونین گوگل کن دیگه مثلا که است امریکایی دیساید نکی بنیادی چیزا که است دیگه تلانیه بنیادی دلار که است دیگه تلانیه بلکه مو بنیادی دلار که است اویل رو میلی مثلا که است تیل رو که است میلی دیگه همزو خاطر ترم پترول دلار که است استعمال شد لیکن درو که است او هم که است درو چینج میشه مثلا پترول دلار تباله است
محتوا موجود است لیکن در مقابل از او که است نو چیزا که است در او مای دیگه او نو چیز که است چیز است که اینفورمیشن است. یعنی شما خبر هستند در دور مو کی پیسه کی ترید منی تو مثلا کریدیت کارت خور خالی کسته چیزا منی افر مثال تنخواهی است تو کریدیت کارت سوایپ منی پیسه پیشت خال کریدیت کارت که تو سوایپ منی صرف اینفورمیشن دیگه مثلا کسته یک حساب کتاب تو داری اور کسته لیجر مگه منی ټیکنیکل ټرم شکسته یا افر مثال مو بگی کتابی کاپی حساب کسته حساب د زی سنس که مثلا کسته اونجی مثلا تو کسته بوگه که خو یار تو چقدر پیسه داری مثلا کسته تو چیز خریدی چیز کسته چقدر لون دبلیت است تو چقدر پیمنت منی دیگه مثلا کسته اسیت قد لایبیلیتی تو اساسه تو کدو چیزایی که تو باید کسته پی کنی مثلا کسته اسیت لایبیلیتی مطلب یک ریکارد ازور کسته اونور لیجر مگه بنیادی پیسه کسته نمی جوشته مثلا شما که د بانک بورین پیسه بنیادی تمام چیزیں نمیشته مثلا کمپنیا کی قد بانکا کی کنکشن مونه صرف انفورمیشن دیگه اونا مثلا دیجیتال رین مثلا کسته تو اگر میخوای تنخواه حاصل کنی تو نه کسته تو پیسه کش میده نه فرمسال تو چک میده ساده گپ خالی منی بانک اکاؤنٹ کسته یک نمبر مای مثلا کسته بس تو که مثلا خرج منی نمبرش کسته کم چیزام شه دیگه امزو خاطر بنیاد جدید دور کسته اقتصاد بنیاد پشتوانه جدید دور کسته که بنیادی پیسه است او دیگه نه طلایه نه پترول است بنیادی ازو کسته لیجرز است بنیاد ازو کسته حساب کتاب است وجهش هم از این خاطر است که بنیادی مدرن اکانومی که درو است و خاص طور پر چه که مو پیش موری او بنیاد ازو کسته بله قرضه است چرا که تمام ملکای دنیا در زی دور که مو درو مشنی اونا کسته قرضدار است شما شیندین که فر مثال مثلا امریکا کسته اینی قصد تریلیون دلار کسته قرضدار است دیگه مثلا کسته او قرضداری از چیز است که مثلا کسته از فیوچر قرض گرفته فر مثال شما شیندین که مثلا پاکستان کسته اینی قصد بیلیون دلار کسته قرض است و قرض چیز است که مثلا کسته از بله فیوچر است دیگه نال مثلا میتر تمامی ملکا را که شما کسته درو میگنین اونا کسته اقتصاد از نه بله قرضه میچله دیگه این مدرن چیزه کسته و قرضه چیزه و چرا قرضه کسته اهم است قرضه صرف از خاطر ازی است چرا که اگر شما مثلا کسته تجارت را سوچ کن تجارت یه ترسته که دو انسان کسته منیخ معامله نه مثلا کسته عمر مگه ما کسته تو رینی قستن خامیدم تو کسته تو د بدلیزو کسته اینی قضا ورز بیا کار کو دیگه او مطلب بزیافر مثال کسته تو مگه خو ما تو اینی قضا مطلب کسته بز تو که اورز کار کدی ما مثلا کسته تو یک نمبرز میدم باز مثلا کسته این نمبرز را کسته تو گرفته میتونی مثلا کریدیت کارت تو یا فر مثال بانک اکاؤنت خو نمبر ات تو این نمبر رفته د دکان وری بزو نمبر کسته د دکان کسته نمبر ترانسفر نه اکسچنج لیجر استور اکسس من از منی نمبر از منی لیجر یا از منی حساب کتاب است یک چند نمبر کم میشه یا زیاد میشه باز د مقابل زو سامان میده یک سرویسز تو درو ملام شه دیگه امزو خاطر کسته چیکار میشه قرضه اهمیت چی چیز است که مطلب تور کسته باند منه تور حساب کنی یک کانترکت تو منی که تو د فیوچر اینی قز اماونت کار کدنی یا اینی قز سامان جور کدنی یا اینی قز سرویسز کسته تو ددنی است دیگه امزو خاطر بنیادی مدرن اکانومی کسته دیگه تیل نیه تیل یک ایسی چیز است دیگه تلا نیه دیگه نقره نیه است اینا صرف پرودکت جور شده بنیادی اصل بنیادی پیسه قرضه است یا فر مثال کسته همو حساب کتاب است چرا که لیجر یا فر مثال کتابی حساب کسته دو حصه در لایبیلیتی تو اسیت تو اسیتی است که تو مطلب مگمو از دیگه دنیا کسته قدستو کانترکت که تو مطلب میتونی سرویسز بگیری یا فر مثال کسته تو پرودکتس کسته بگیری یا فر مثال تو تایم آف داشته باشی ساده گپ که تو کار نکنی دیگه مقابل ازو کسته لایبیلیتی چیز است که تو یا سرویسز بدی یا فر مثال تو کسته تایم خور آفر کو یا کار کو یا فر مثال تو ریسورسز خور بدی اسیت خور کسته یا فر مثال فیزیکل اسیت کسته مقابلش بدی نه دیگه امزو خاطرم کسته چرا که مدرن دور که مطلب مو د منیش مشنی بنیادی اقتصاد کسته بنیادی اکانومی کسته او کسته دیتا است دیگه اینی هم کسته بسیار زیاد اهمیت دیتا است که ما مثلا کسته ایز اندیویدوال چر کمپنیا کسته دیتا کلکت نه چر کسته تور خاص طور پر پیسه میده خاص طور پر تور چر که تایم است تو که تو هر چقدر تایمی که تو بلی قد ویب سایت ازو انتراکت منی یا قد ایپ ازو کسته تو انتراکت منی یا فر مثال قد چیزانی ویلیوی کمپنی مو قص بال مور ویلیوی چیزان چقدر زیاد هر چقدر که تو زیاد استفاده منی تو کسته ویلیو ازو کمپنی کسته تو بال مبری
تو کسته قیمت زور کسته تو بال مبری دیگه اینتراکشن انسان چر کی مطلب گاز منه اور خنی دیگه مثلا تو د پاکستان شته یا د نیوزیلند شته یا فر مثال تو د کانادا شته یا فر مثال تو د افغانستان شته یا د ایران شته تو درجه شته تو اینتراکت مون کی تو مونی قد اینترنت نه مثلا او چیزای که دبل اینترنت است اونا گلوبال است اونا د گو بارډر نه دبل گو ملکا کستنی است دیگه همزو خاطر ویلوی هر چیز کی جور بشه یک بل ما بالکل ساده کنم فر مثال کست شما کی اگر شما مورن بله یوتیوب مورن خب تو تایم خوره قد کدام جای سپند ام هر چینل کی تو مور تو منی تو مطلب ویلیو زو چینل پال کدی دیگه هر چه قزم زو خاطر خو مرد ما مگه کی اونای کی دبله یوتیوب چیزی کی ما مگه لایک اند شیر پلیز ڈونٹ فرگیت press like and share मतलब याद है दोस्तों अजीज अगर شما ویدیوز مرتون همیر لایک کنین و زیاد چم نره که قد دوستا هم کسته شیر کنین خود چری مطلب چری ادورتایزمنت مونه چر مردم آمگه اوی که نان پختانه ما میرم مگه که مثلا کسته از دیهاتی پنجاب شده نان ده ولی چیز پختانه و مگه اوی که فر مثال کسته ولی نیویورک تایمز کارنه و مگه یه گودنه میتا ریتایرد میجر یا کرنل که است وام که ما که مثلا انالیسیس پیشنه وام می گبره مگه یا گو پروفسور یونیورسیتی که شته گو اینترویو میده وام که است ام یک گبره مگه خود تو که مثلا که است منی زی دیستینکشن ختم شده دیگه فر مثال یک گو دنا بچه بعضی قد از نوردن ایریا پاکستان که است ما روزات توم کردم یک گو بچه آفتش ساله که میشنه وام مگه مثلا که است لایک ان شیر کمپیوتر نه دیگه قد یک دنا مثلا تو بله تایم است تو کمپیوتر نه تو مطلب تایم خوره موری بریزو ویدیو یزی بچه 8 ساله از نوردن ایریا پاکستان توغنی یا یک زگودن خاطی پنجابی کی د دیهات شته و گودن دیگ پختنه تور زور بریزو توغنی یا تو میشنی تای کله گو پروفسور از MIT میشنی تو کسا توغنی و چوایس است دیگه تایم است تو هر جایی که تایم خور تو سپند کنی تو ویلیو زور بال کردی ویلیو از پروفیسر هم بلیست بله تایم ویورشیپ است دیپند ویلیو از خاطی پنجابی هم ویلیو از بچه 8 ساله هم کسنا مطلب ویلیو چینل شد دیگه اینجا ما مطلب که ویلیو هم لازمی نیست که تو مطلب از ذات چه بگی از پرسن میگه پرسن ذات هر کس خودی ویلیو جورنا بیسیکلی مطلب چینل که مطلب سرویس که برای شما کافرنه و دیپند بله تایم است شما دیگه همزو خاطرم کسته مثلا کسته اینا کسته اینترستد است که دمنیزی با خب دیگه دوست از ما کسته در نظر از ما یک سوالی که مطلب دشت مطلب یک ساده که با نام کسته تمامی درباره ازی خبر است او ایسا که یک ایسا که مثلا دشت در نظر از ما که داید ما مخص مایه مغیاری فیوچر یزی تکنولوژی کجا موره آیا مو میتونی مطلب خود دیکاپل کنی دیکاپل مطلب دزی سینس است که آیا مو میتونی خود جدا کنی مو کسته پری تکنولوژی ایرا کسته مو بوری دیگه یا فر مثال کسته ای مو کست انسان ها کسته در کجا موری برای که مثلا جوابی از این سوال را کسته بیدم ما میخوایم مطلب شما رو بگم که مطلب شما کسته سوچ کن که فر مثال کسته چند سال پیش کسته تکنولوژی کجا بود امسال کسته تکنولوژی بود ما نمیگم پری اینترنت ایرار کسته نمیگم ما مطلب شما رو کسته صرف در دور اینترنت رهی کسته ما شما رو گپ میزنم مثلا یک تیما اگر شما مطلب اگر عمر شو قزمنده ما خبر نی که مطلب نای که تو غن بازی عمر شو قزنی دیگه عمر شو ریزه اونایی که مطلب هم عمر رزمو است یا فر مثال اگر شما داچ منده باشه ارلی دیزی اینترنت کی بود تو کسته صرف در یک ایندکسی چیزا کسته سرچ میکرد ولی سرچ انجن که برافتی تو که گو چیز کلیک میکردی اینترنت هم قصاده تو صرف ویبسایتس رو میورد بال میورد تو صرف ویبسایت میورد بس مطلب منی جو یک پروگرس یهی تر شد که مطلب سوشل میڈیا آمد ایر کسته مو ویب ون مگی ویب ون بس یک دور دیگه آمد که مثلا یک کٹا کمپنی آمد فر مثال کسته فیسبوک آمد یا فر مثال یوتیوب آمد دمنیزی که است یا فر مثال اینستاگرام که ما اینا کمپنی های داشتیم باشن بس اینا که است از خود یک سویتی یا فر مثال حساب کنی یک بندلی سرویسیز آورد کسی بندل که است فر مثال فیسبوک ما مثال که است مثالش میدم چرک ما فیسبوک کلو استعمال نم دیگه تو بلیزو کال میتنی بلیزو که است تو ویدیو کال میتنی آدیو کال میتنی تو فوتو شیر میتنی تو ویدیو که است تو شیر می‌کنی یک تیما ای کارا بسیار زیاد اسکیل میخواست بسیار زیاد هنر میخواست بسیار که است زیاد چیزا که است میخواست تو در قراری مردما انواع و اقسامی ویدیوها که است جورنا میوزیک جورنا ایپس است فول طور در قراری تمام از کارار که است تو برای تو اویلیبل بنا
اونایی که تکنولوژی تک سیویت نیه فرض مثال نه که زیاد منی تکنولوژی تمام کارانه ایدیتینگایش منه تو کی ویدیو جور کردن ای آی جنریتد ویدیو جور کردن آدیوهایش ادیت کردن یا فرض مثال که مختلف چیزار که کاتینگش کده جایکی کده کاماند کده استوری که استوری جور کده بچای ریزنه این کارار که شما تمام چم خبر استن دیگه تو کو از دور د زی دور فرض مثال که بعض از وقت که دور چت جی بی تی که دور چت جی بی تی که مثلا شمور که بالکل مترجم گفتم سمری کتابار میره سمری آرتیکلز که برای تو میره وقت دستو گپ میزنه مثلا که و تور که دیپین دیگه ارچ قص که تو زیاد ارچ قص تو سمارت و مخز سمارت ارچ قص که مثلا که تو بالکل د لیول است خود بالکل د لیول است تو که خود خور میره دیگه اگر تو سمارت بودی سمارت بودی اون که قص تو سمارت اینتراکشن بالکل مطابق چیزی تو که دیگه مثلا تو که تو کیپیبیلیتی اگر تو کنی می تک فرض مثال ازی پیش کی اینتراکت کده دیگه تو د بنیاد ازی که تو میتونی طرفی فیوچر که تو توخ کنی دیگه د دور فیوچری تر شده یا فرض مثال بیل یک چیز دیگه بگم که ما بریزی که مطلب که کم مزید واضح شنه دیگه شما میگن فول ریزه گروه انسانی مثلا که می درون رو که استعمال دیگه مثلا که شما منی جنگ اوکراین اگر ما دین یک مثال بدم که مثلا یک طرف روس است یک طرف اوکراین است یا اوکراین خیلی ملک نیست دیگه پس پوچی نیتو است که یک طرف نیتو یک طرف که روس است مثلا دو بلاک که منی جنگ نه که فرض مثال د موست ادوانس مثلا از تمام پیشرفته ترین ملکای دنیا که است که در منی جنگ نه تو قنال بچه است که مثلا فوجی است که مثلا نوجوان بچاره که نه آوردن د چیمایخ که است میزنه مثلا گاگلز کی مومگی فرض مثال یه عینک چیمای کامپیوتر که د چیمایخ میزنه که زریزو که است تو درون تو اون اسکرین چه دبلی چیمای درون رن ایندیویدوالی که است آدمار میزنه فوجار میزنه مثلا و آدم فول دور است تو اینج دور است تو زیر درون که است میزنی گاز من خود جنگم زولا بود نه که مثلا تو تلوار یا فرض مثال از تلوار بعد که است روی چیزا یا فرض مثال از دور تو مارتر که است یعنی درون ایندیویدوال هر ایندیویدوال که است اسپسیفیک مون شما ویدیوش زور کردن دیگه ذره دی گفتو از ما که است نشته دیگه یعنی ندارم مو که است ای آی جنریتد که است چیز جور کنی درون جور کنی که مثلا که است درون کی با که توخ کنه اونا خودش بفهم خوی دشمن که است دوست است ذره دی درون اپراتور لانه باشه باره دیگه مثلا که است شما اگر این چنجز که شما درو میگرین مطلب بازو که است شما رو چیکار نکی مجبور منه که تو از منیزی که است بور خب ما نمیتونی خود که است از تکنولوژی دیکاپل کنی چرا ما خود از تکنولوژی دیکاپل نمیتونی از خاطر ازی که انسان هایی که حال است اونا درو سایبر جوشتم مورامیر ما ساده مثالش دادم که مثلا انسان قد ماشین که است یک جای کی میشه دیگه یالی مثلا تو چرک انسان که است سوشال انیمال است تو نمیتونی که است از من انسانا برو بدرشنی واحد طریقه که تو میتونی خود دیکاپل کنی امو است که مثلا بعضی انگلیس است که میگه یار مو آف د گرید که است میخوای زندگی کنی یار مثلا مو که است از منی و در جای موری که مثلا که است اونجا حکومتی سرویسز نباشه چرک تو هر جای بوری کیمرا است هر جای که بوری مطلب سرویسز که حکومت تو پروواید نه از الکتریسیتی که تو گرفته مثلا تا روड گرفته یا سویج که است تو گرفته مثلا هر سرویسز که تو د منی شهر که تو منی خود باید قد حکومت اینتراکت کنی تو مجبوری قد تو دیگه مردم که است اینتراکت کنی بس اگر تو میخوای چیزا کنی تو باید بور آف گرید بونی مثلا که است تو بور گو جای کو یا دور یا گو جای که است بوری و تمام از این سرویسز تو خود تو که است بریز خود بگیری بس مسئله سروایور است چرا مو سوشال انیمال است دیگه مثلا که است هر چقدر کی تکنولوژی پیش مورم تو مجبوری ور که است اینکلود کنی منی زندگی که است و هر چر از خاطر ازی که سروایوال تو بلیزی دیپند تو د مقابل دیگه انسانات چرا کمپیتیشن دیگه تو د مقابل یک انسان است که اونا سایبورگ دیگه اگر او فر مثال که است تو که بهتر سایبورگ بودی تو کی سایبورگ است تو میتونه ریپلیس کنه یا فر مثال بلیز تو که است دامینیت شنه دیگه همزو خاطر ای که آیا فیوچر تکنولوژی که است کجا مورا معلوم دار است که مثلا پروپورشنی یا فر مثال حصه تکنولوژی منی زندگی انسان بیشتر شده مورا آیا فایده داره آیا نقصان داره در نظر از ما که است فایده داره فایدهش از خاطر ازی است
چرکی انسان که مطلب ایولوشن شده یا فرض مثال انسان که ارتقا شده و در بنیاد ذهن شده و شما وش کردن که مثلا کست ذهن انسان یا فرض مثال سر انسان یا مغز انسان کست در مقابل جسم شکسته بیشتر و بیشتر و بیشتر کست کلان شده. مثلا کست بیولوژیکال که مثلا کست چند کامپلیکیشنز در ایگی است که مثلا اولادای ریزه که شما خبر هستن که پیدا میشه اونا کست سرچ چرکس باډیش کست کلانتر است دیگه فرض مثال اونا کست چیکار نکی و مغز زو پورا گرونی است خاطر زو پورا گرونی که اگر فرض مثال یک انسان پیداش نکو مغزش توتالی گرو باشه و زو برای مادرش کست دوران پیدایش برای زایچه کست چه زمشه ام میتونه نونو بمرم کست یکیش بمرم زو خاطر نیچر کست سولوشن زیر کده که مغز انسان تا یک حد گرونه زو بعد کست استیل کټه برای جسم انسان استیل کټه برای پیدایش کست برای برت کسته بزمزو خاطر کسته مغز زور کسته ریزه کسته د غولش کسته گیپ شما گر استغانای سره وش کده واشین مختلف جای کسته وزواد کټک شد اونا کسته فیوز منه بزواد مغز کی پورا برابر شد بزو استسته نرم جای نو ریزر کشته وش کدن بل سرشین جگاش کسته خلاو بزو استسته کسته چیکار چرکی میتن شرینک شنه دوران پیدایش دیگه اون مثلا از وقت که پیداش از وقت مغز زو گرونه چند سال وری کسته مغز زو گرونه وقتی که مکمل شد از وقت مغز استقوی سرچ کسته از وقت کسته فیوز منه سالید میشه دیگه مثلا کسته اون نیچر او سولوشن پیدا کرده استیل چرکی مو انسان کسته تمام زیاد ریلای کی مونی بله سروایوال خو مو بله مغز خو مونی بله دماغ خو مونی بله برین کسته مونی هم خاطر بله برین کسته زیاد دباو ما و آرتفیشال اینتلیجنس کسته دیگه اگر مطلب میتر انسانا کسته پیش بره که مور ریلای مور انرژی بله برین مور چیزا کسته اون نقصانات چم کسته ده بله جسم انسان کسته است چرکی دیگه اعضای انسانم خو انرژی ده کار داره دیگه اعضای انسانم کسته اکتیویتی ده کار داره دیگه شم کسته توجه ده کار داره و زمزی خاطر منی جسم انسان کسته یک تایپ ایمبالانس مای بس برای اینکه مثلا تو کسته بالانس بری تکنولوژی کسته بسیار اهم است اینال مثلا کسته شما وش کردن که موچر بله فون خو ډیپندنت است خاطر ازی کی فون نمبر بله زو است یا گو ډیټا گو انفارمیشن تو میخای کنی بله زو است فرض مثال مو که فون خو گو ایډیا د زین مو است تو میخای تو موټم ریکارډ نه میتنی فرض مثال تو میتنی زیات تو بر بس تو حوصله نه درلی کای کنی ټایم نه درلی کای کنی تو وایس میگرچ بلش گب میزنی وایس ریکارد شد بس گو ټیم دیگه تو مشنی گوش منی اگلازه کسته دیگه مثلا تمام انفارمیشن کسته مومنی د جاج کی مو د ذهن خبلی د دماغ خبلی برای میموری کسته بیلی و ډی ټو ډیټا کسته و تمام انفارمیشن کی متم تو چیکار کنی نو هاو والا معلومات کسته تمام بلی انزو است نه دیگه مزو خاطر موز بلی دماغ خو چیزای کی یک تمام مو مشیشت بلی دماغ کد یک کلان سیزور کسته دمو بلی تکنولوژی انداخته بله ترانسفرش کرده و هر چقدر که تکنولوژی سمارت میشه از بله دماغ انسان کسته چیزا کسته پس میشه مثلا کسته بوچ کسته چیزا پس میشه انسان ها استیل سمارت میشه لیکن امو چیزا که بود امو مطلب تمامی دماغ تمام زور کی بله برین بود زی لیول که مودرو تیز گرومنی دیگه امو کسته بوچ چیز بله برین کسته کمتر میشه مثلا کسته یک بیولوژیکال مطلب چیزش کسته دویمی است که انسان ها کسته بعض اوقات تر سوچ میکرد که یار فرم سال کسته ذهانت یک کسته بعض اوقات کسته مو دم بسته بعض آدم کسته ذهین است بعض آدم کسته زیاد ذهانت بزید دور تکنولوژی کسته تو رو نقش چیزام نه چرکی تو یک ټیک کې د ګیرستو مایا او کسته فول سمارټه و مخ سمارټه کې برابر دیگه انسان کسته دیگه نال کسته صرف چیکارم شي که تو هر چقدر قدزو ډیپند تو چی تور سمارټ مشي که تو قدزو زیاده انټریکټ هر چقدر که تو زیاده انټریکټ نه تو ټیک مو فهم ټیک تور مو فهم امزو خاطر انټریکشن کې قچمونی یک کسته سمارټ است دیگه امزو خاطر د جایزی کی تو بگیار ماستان که تر دیگه از ما که زیاد ذهینه دیگه از ما که زیاد میموریش تیز است یا فرض مثال که فهم شي تیز تره یا فرض مثال چیزش تیز تر ډیپند مونه بلیزی کی هاو تو چطور استعمال نه ټکنالوژی اگر تو صحیح استعمال کردی تو فرض مثال میگه ما کستمانی مدیکال نو هر چقدر تو زیاد استعمال نه قز نالج است تو بالمورن چیزی است تو کسته چیزامونه چرکی و آدم خو سمارت دیگه مثلا ټکنالوژی که تو دوباره اینتراکت نه خو سمارت و کب سر زوست که تو صرف اگر برای امزو منی است تو توم کسته منی از فیلد کسته انسان دیگه یاد میگیری نالش تو دیپ دیپر میشه اکسپرتیز تو کسته بهتر سے بهتر میشه دیگه امزو خاطر
که مثلا کسته یک اینی چیز که مثلا یک اینکوالیتی من انسان کی بود اون اینکوالیتی کسته بسیار منیش کسته کم من فرض مثال تم گرم غریب آدم هستم ما بچه غریب هستم یا فرض مثال ما کسته ریسورسز ندارم وسایل ندارم ما مشوره‌گر ندارم مثلا چیزا ندارم گاز من هم بود نه یار اگر تو شنده باشیم مگه یار مو مشوره‌گر نداری یا فرض مثال مو کسته اکسس نداری قد خوب کوالیتی آدم بشنی خوب چیزا بشنی خوب پارتی گروت انسان است خال چت جی پی تی تو ورده دیگه مثلا تمام میز چیزا که تو میگفتی क्वालिटी لیولی بهترین क्वालिटी لیول کسته تو میگه مشوره گر نداری قطو چیت نه قطو گفتگو نه مشوره میده بهترین مشوره از بله اینترنت بال کدام میر کب سرزیست که تو چه سوال نشید دیگه مزو خاطر و یک اکسپرت دیگه شی ترسته کی گاز مان کسته هر چقدر که انسان کمزور بود نه او کسته ریلاینس کسته یک امید منه بلیزی که مستن کسته یک از لیول انسانی بالتر فرمثال کسته یک دنیای ارواح یا فرمثال کسته یک سوپر بینگ یا فرمثال یک موجودی کی چیز است یا پروردگار یا فرمثال دیپند دیگه مثلا تو چیرنگا عقاید و عقیده داره دیگه نو چیز کسته ریلاینس رو نونجم کسته کم منه از خاطر از او کسته تور کم منه چرکی مثلا کسته تور درباره خود تو زیاد انفارمیشن میده زیاد درباره چیزا میده کپابیلیتی و پاسیبیلیتی ای کی گاز منا کسته تو صرف طرف بال توم که دیال کسته روی کسته اینج میره دیگه مزو خاطر کسته تو میتنی چیزا کنی فرمثال د جایزی که تو بله گودنه روحانی باشی یا فرمثال بله گو عالم دیپند شنی یا فرمثال د بله گو چیز دیپند شنی تو دایرکت کسته نیش کسته سرویسز تو میر روی تو میشنه نسبت شاو تو پرسان میتنی سوبیگا تو پرسان میتنی بخشش باشه گلاب درویش شما تو پیغانش تا کسته شی پرسان میتنی باید خیلی گپ نزدم لیکن ما باید میگفتم شما من گاڑی شته دوران لانچ شته رفتو کسته شما کسته گو چیز پرسان میتنی من بس من تریول کسته دیگه نال هر چیزی رو کسته برش مو اکسیز اشته دیگه نال مثلا مامزو خاطر میگم کی تکنولوژی نقصان داره یا فایده داره در نظر من فایدهش زیاتر است نقصانات هم داره ضرور داره لیکن فایدهش کسته زیاتر است دیپند دیگه تو دنیا چطور تو هاف گلاس رو نیم پر تو یا گلاس هم نیم خالی دیگه اگر گلاس کی نصف گلاس خالی یا نصف گلاس پورا دیپند بلیست تو کدام طرف تو خالی طرف تو یا پوری سیش کسته تو دیگه مزو خاطر اوورال تکنولوژی برای انسان ها کسته میشه بینیفیشل بده دیگه در نظر ما ویدیو کافی دور دراز شد ما کسته مختصر نم لیکن اگر ما کوشش کردم که مطلب جواب سوالش پارتسی سوالش کسته داده باشم این کیس مطلب بازم کسته بعضی سایش ما میس کرده باشم یا جواب نداده باشم میتونین کسته دوباره سوال کن یا اصلا کسته سوالا خیلی اسپسیفیک بگن یا دم زی ریلیتد گو سوال دیگه دزین شما بگن ما کسته کوشش نم کی تا اولین ترین فرصت انشالله کسته جواب شما رو بدم یک جهان تشکر